چون ولادت امام سجاد علیه السلام در راه است، میخوایم یک حدیث درباره به عنوان یک داستان و به عنوان یک بسیار آموزنده، بسیار سبق آموز که مولای ازمو امام سجاد ازمو که ما امروز متوسل میشه به ازی بزرگوار که زخمیایی که در پیشاور زخمی شدن اونها را که شفا میلاو شونه، در کویته که زخمی شدن اونها را شفا میلاو شونه. یک نفر امات گیر امام سجاد علیه السلام یا امام ندروم نان ندروم و گرسنه هستم، شکایت کستمونه زیاد شکایت مونه دیدی بعضی زیاد شکایت مونه. امام سجاد علیه السلام کسته میگه ای انسانی بدبخت، ای انسانی بیچاره، ای انسانی ضعیف، هر روز تو در سه کسته مصیبت مبتلا میشی و از خود خبر نمیشی، هر روز تو در سه مرض مصیبت گرفتار هستی، از اونها هیچ عبرت کسته نمیگیری، هیچ عبرت نمیگیری. امام سجاد علیه السلام میگه اول نه مصیبت ای است که از هر روز از عمر تو کسته تیر میشنه، هر روز از عمر تو تیر میشه. اگر اموال تو، مال تو، منال تو، پیسه تو از بین موره نقصان مینگرنی، تجارت تو خساره مینگرنی، مگه تو چقدر کسته پریشان میشی، در حالی که مال و اموال ممکنه یک زمان واپس باید. لیکن هی انسان تو کسته درو سرمایه عمر تو از بین موره، تو درو دباریز هیچ پریشان نمیشی. کلان مصیبت است در نظر امام سجاد علیه السلام و واقعا نمیترسته که ما در خدمت شما در قبلی هم مجالس گفتم که در آخر زمان عمرها کوتاه میشه، مرگهای ناگهانی زیاد میشه، مرگهای مفاجات زیاد میشه، کشت و خون کست زیاد میشه، عمرها تیر میشه، ما چرت خراب نمونیم، طرف اعمال خود توجه نمیدیم. خود خود میگم والله بالله نمازهای از مور بیا توخ کو، مور دعاهای از مور بیا توخ کو، دلهای مو پر از نفاق و کینه و دشمنی کست است. لذا امام کسته مگه عمر تو درو تیر میشه، این کلان مصیبت است. یک دو مگه هر روز که تو روزی مخوری، هر روز که تو نان مخوری، هر روز که تو غذا مخوری، اگر از رای حلال تو نان پیدا منی از این حساب کتاب میشه، حتی از رای حلال از این حساب کتاب میشه. اگر از رای حرام کسته تو رو نان پیدا منی، غذا مخوری، روزی مخوری، واویلای او خو سزا و کیفر کسته منتظر تو است. و مردم طرف از این میگه مولا میگه این مصیبت مردم را گرفتار از است، عبرت نمیکنه از این چیز که بابا من نانی کی درو پیدا منم، من نانی کی درو مخروم، ما خو این نان را کی درو مخروم ایره حساب کتاب شیت نیست، مگه از رای حلال است. اگر از رای حرام است خو واویلای عذاب ها و سزا و کیفر کسته منتظر از ماست. امروز مو شما واقعا از من مو شما چطور روزی کسته کمایی منی، مو شما چطور کسته درو رزق کمایی منی. در آخر زمان یکی از نشانی های آخر زمان است که سود زیاد میشه، رباخوری زیاد میشه. مردم حتی اینقدر من بانک و یا مردم قرضه میده و از او که سود میگیره، مگر حتی سودی قدر عام میشه، اینقدر عام میشه که مردم قبه امزی سود را اصلا مگه هیچیه، او مگه اسلام چیه، مال کار نمیتونم، ما تجارت نمیتونم، ما پیسه در بانک اشتم، ما سود زیر مخرم، پرافیت زیر مخرم، 20% 30% چی میدارم قرار مخرم، یا فلان نفر من قرض میدم، ما در خانه شیشتم قرار کسته پیسر کسته مخرم.